اولا ما همین الان برای اولین بار 2 ناو آمریکایی رو به شدت آسیب زدیم. ناوهای پشتیبانی رزمی بوده و تمام ناوها از تنگه هرمز و دریای عمان فرار کردن و به سمت جنوب اقیانوس هند رفتن. ثانیاً بیش از 17 پایگاه آمریکایی و 7-8 تا پایگاه اسرائیل هم از صبح تا حالا الان زده شدن. و اون بحث جنگ منطقه‌ای که مقام معظم رهبری فرمود، خودشون نیستن ولی الان جنگ منطقه‌ای صورت گرفته. این که میگیم روح آقا همچنان داره فرماندهی میکنه، بر قلوب جوانا فرماندهی میکنه. الان به شدت پایگاه‌های آمریکایی زیر بمباران و موشکباران ما هستن و جای تعجب هم هست برای آمریکا که همطور که وعده صادق 3 خیلی قوی تر از وعده صادق 2 بود، این وعده صادق 4 این هم خیلی قوی تر از اینه و این نشون میده که بازم ایران توانایی های بیشتری داره که اینها رو یه مرتبه رو نمیکنه، متناسب با رویدادهایی که باش مواجه است متناسب با اون خرج انجام میده. خب نکته دیگه که از ارزش پایگاه‌های دریایی، هوایی و زمینی آمریکا توی خلیج فارس و غرب آسیا، ارزش اینها بیشتر از ارزش کل پایگاه آمریکا تو خود آمریکاست. یعنی ببینید چقدر امکانات اینجا آورده و جلوتر از سرزمین اشغالی در اختیار ما و در تیررس ماست قرار داده. توی قطر ما زدیم پایگاه اونها رو، تو امارات، توی بحرین که فرماندهی ناوگان 5 دریایی آمریکاست، اون به شدت آسیب دید. کویت آسیب دید، اردن آسیب دید، در عراق همینطور آسیب دید، عربستان سعودی آسیب دید و سرزمین‌های اشغالی هم موشک‌های ما داره میره و آسیب میزنه. بنابراین آسیبی که آمریکایی‌ها از نظر نظامی تا این جنگ خوردن، اگر یک کشوری حمله میکرد به پایگاه نظامی آمریکا تو خود آمریکا، یه چیز شبیه به همین اتفاق میافتاد، همین خسارات اتفاق میافتاد. اینقدر این پایگاه‌های هوایی در حقیقت امکانات و تجهیزات زیادی دارن. نکته دیگه این است که اگر یادتون باشه ما تو اون جنگ 12 روزه 10 ساعت اول طول کشید تا اولین شلیک انجام دادیم. اینجا کمتر از 2-3 ساعت ما شلیک کردیم، یعنی کمتر از 2-3 ساعت و تقریبا مثلا 24 ساعت گذشته به اندازه چند شبانه روز جنگ 12 روزه ما عملیات انجام دادیم و فشار آوردیم بر در حقیقت دشمن. بنابراین آمریکا به دام افتاد، به دام ایران افتاد، ولی ما رها نمی‌کنیم. ما تازه دنبال این هستیم که انتقام خون امام عزیزمون رو از اونها بگیریم و در حقیقت ادامه خواهیم داد.